سلام، خیلی خوش اومدی به ویدیوی دیگه. با من نازی هستم و اینجا کانال پرفیونازه. امروز میخوام یکی از فلنگرهای عطر محبوب لانکوم لاویبل رو مورد بررسی قرار بدم. نسخه الکسیر یا للکسیر. البته باید بهتون میگم که تلفظ فرانسهش متفاوته، ولی حالا زیاد مهم نیستش. ولی قبل از اون باید تشکر کنم از خواهر عزیزم روزتای عزیز، زحمت کشید این عطر رو برای من تهیه کرد و از آلمان فرستاد تا ریویوی این عطر رو برای شما بذارم. خیلی ممنونم روزیتای عزیز، این ویدیو تقدیم تو. بریم سراغ عطرمون بچه ها. این نسخه برای سال 2024 یا همون 2024 هستش. یک نسخه گرم، شیرین و مخملی، عطر مناسب برای استفاده روز و شب. یعنی شما میتونید هم روزانه ازش استفاده کنید، هم برای مهمونی های شب و مجالس خاصتون. خیلی جالبه. گفتن این عطر گرمه، ولی باورتون میشه من حتی تو این فصل مرداد و تو این هوای گرم هم ازش استفاده کردم، لذت بردم و اصلا باعث سردردم یا بگم پخش بوی خیلی وحشتناکی داره و دیگران را اذیت بکنه، اصلا اینجوری نبودش. بعد بهتون بگم که از نظر پخش بو 1-2 ساعت پخش بوی خیلی خوبی داره. روی این تیکه پارچه نخی تستش کردم و در واقع پنبه‌ای هستش و بهترین گزینه برای تست عطره. روی بلاتر هم امتحانش کردم و روی پوست. باید بگم متاسفانه این عطر با پوست من به هیچ عنوان سازگاری نداشتش و 1 ساعت بیشتر دووم نیاوردش. ولی این عطر ادو پرفیومه. به صورت معمول باید 4 تا 8 ساعت روی پوست شما دووم داشته باشه و از نظر ماندگاری هم که گفتم روی پارچه نخی و روی لباس تا 2-3 روز خیلی دوام خوبی داره و قشنگ شما میتونید بوش رو احساس بکنید. ولی برای بلاند بای کردن از نظر من زیاد مناسب نیستش. حالا میگین چرا؟ حالا تو ادامه به شما میگم که چرا. قبل از اون بریم سراغ نوت‌های این عطر زیبا، اونها رو برای شما بگم، در واقع آکوردهاش رو هم بگم تا بریم سراغ بو کردن این عطر زیبا. نوت‌های اولیه‌اش تمشک، لیکور و ترنج کالابریان. نوت‌های میانیش برگ بنفشه و گل رز و نوت‌های پایانیش چرم، کره کاکائو و چوب سر. باید بهتون بگم بچه‌ها لیکور تو این عطر رو گرم و یه جورایی اغواگرش کرده. گل رز اصلا نگرانش نباشید. اگه طرفدار عطرهای گل رز نیستین، باید بهتون بگم به هیچ عنوان تو این عطر احساسش نمی‌کنید، چون این عطر رو گلی و شیرین کرده فقط. و در مورد کره کاکائو همینطور، چوب سدر و کره کاکائو این عطر رو یکم عمیق و گرمش کردن و شیرین. منتظر یک شکلات خوشمزه نباشین، چون به هیچ عنوان بوی اون کره کاکائو رو نمیتونید احساس بکنید. چرمش هم باید بهتون بگم توی این فصل من احساس کردم، ولی فوق‌العاده ملایم بود. شاید اصلا بعضیاتون اصلا احساسش نکنید. بریم سراغ آکوردها. آکوردها میوه‌ای، اوزونیک، شیرین، روز، دریایی، چرمی، الکل، سبز، حیوانی و مرکبات. پرفیومرهای این عطر زیبا هم آقای آنتوان مزوندیو و کریستوف رینون هستن. بچه‌ها عطر للکسی فوق‌العاده برای من چالش برانگیز بوده، چون اصلا دی ان ای عطر اصلی رو داخل خودش نداشت. خیلی برام جالب بوده، چون ما معمولا وقتی میریم سراغ فلنکرهای عطر لاویبل انتظار داریم حداقل شبیه نسخه اصلیش باشه، ولی کاملا عطر متفاوتی بودش و هیچ خبری از اون گل‌های معمول یاسو، نمیدونم مریم و حتی روزی که داخل این عطر هست فوق‌العاده فقط باعث شده که این عطر یکم شیرین بشه، یکم گلی بشه. به هیچ عنوان روز رو حتی تو این عطر نمیتونین احساس بکنیدش. گروه بویاییش گلی میوه‌ای گورماند هستش. عطر شیرین و ترشیه، جزو عطرهای باز هم شیرین دسته‌بندیش کردن، ولی شیرینیش اصلا زننده نیست. مثلا نسخه اورجینالش رو من وقتی که توی فصل تابستون ازش استفاده میکنم به هیچ عنوان نوتای اولیه‌اش رو دوست ندارم، باید ازش بگذره. ولی این عطر خیلی جالب بود. توی این هوای گرم مرداد هم ازش استفاده کردم، دوستش داشتم و اصلا شیرینیش برام اذیت کننده نبودش. حالا شاید به خاطر اون ترشی تمشکش یا ترنجش بود، نمیدونم، ولی فوق العاده برام جذاب و جالب بود.
این عطر رو در واقع من توی شورت ویدیو در واقع آنباکسینگش کردم، ولی حالا خالی از لطف نیستش که اینجا هم برای شما بازش کنم و جعبه‌ش رو نشون بدم. و اون گل معروف لانکومان که روش هست جعبه قرمز و قشنگی داره و شیشه جذاب، اون لبخند معروف که روی این عطر هست، مایه داخلش یه مایه قرمز صورتی خیلی خوشگل، این ربان مشکی که اینجا قرار گرفته. حالا شیشه های لانکوم معمولا صافن، ولی توی این شیشه کامل این انحنا رو در آوردن. نمیدونم حالا توی ویدیو مشخصه یا نه و این بر من جالب بودش. جالبش اینه که من همیشه عطرهای کوچولو رو دوست دارم، ولی خب تو ایران زیاد به صرفه نیست. معمولا ما عطرهای 100 میلی 80 میلی تهیه میکنیم، ولی چون خواهرم میدونست من همیشه عطرهای کوچولو رو دوست دارم، یه نسخه کوچیکش رو برام تهیه کرد و فرستاد. در واقع عطرهای 30 میل خیلی عطرهای مسافرتی هستن، خیلی تو کیفتون بندازین و کوچولو برای مسافرت فوق العاده هستن. خیلی خب بریم که اون رو اسپری کنیم. به به. توی همون اسپری اول فوق‌العاده عطر فرش و تازه‌ای هستش. یعنی شما میگین آخ جون یه عطر ترش و شیرین دخترونی آدامسی پیدا کردم، ولی باید بهتون بگم باید صبر کنین. وقتی اون 5 دقیقه یه رو به اولش که میگذره و اون روایح اولیه‌اش از بین میرن، کاملا این عطر بالغ میشه، اون گرما و مخملی بودن یواش یواش خودش رو نشون میده، عمیق‌تر میشه، اون شیرینی یواش یواش خودش رو نشون میده. هنوز چون تازه اسپری کردم اون تازگی و اون فرش بودنش رو داره و اولش قشنگ بوی تمشک و اون ترشی ترنج رو میتونید احساس کنید. یک بوی خاکی و یک بوی تر و تازگی اول رو داره. بوی اون بنفشه یواش یواش شروع میکنه به خودنمایی کردن. نگران اون چرمش هم نباشید. من بعد از نیم ساعت تونستم چرم رو احساس بکنم، ولی برای من زیاد خودش رو نمایان نکرد. ممکنه توی زمستون نوت‌های این عطر متفاوت بشن. من اون رو توی زمستون حتما تست میکنم و حتما براتون مینویسم که توی زمستون چجوری خودش رو نشون میده، ولی توی تابستون به نظر من زیاد زننده نبودش. ممکنه شما عطر خیلی ملایم رو دوست داشته باشین، این عطر یکم اذیتتون بکنه ها، ولی اگه اهل عطرهای گرم هستین، شیرینی خیلی زیاد دوست دارین، نه به نظر من اوکیه. فوق‌العاده متفاوت هستش. الان بوی ترش و بوی بنفشه، اون بوی بنفشه، اون خاکی بودن خیلی قشنگ خودش رو نشون میده. این عطر به نظر من بلاند بای نکنید. اگه مطمئن هستین که بوهای ترش دوست دارین و شیرینی یک عطر زیاد اذیتتون نمیکنه تهیه‌اش بکنید. از نظر من گروه سنی نداره. فوق‌العاده عطر گیرا و جذابی هستش. اگه میگم خسته شدین از عطرهای گلی، از عطرهای چرمی، از عطرهای یونیسکس، به نظر من انتخاب خوبی هستش. فوق‌العاده عطر متفاوتیه. داشتم ویدیوها رو که نگاه میکردم 50% میگفتن که این عطر فوق‌العاده بوی تمشک و بوی آدامس و تمشک مصنوعی و اینجور چیزا میده، 50% میگفتن فقط بوی بنفشه میده. جالبیش اینه که برای من جفت این نوت‌ها باز شدن. یعنی هم باید بهتون بگم نوت تمشک اولش به خوبی برای من باز شد و خودش رو نشون داد، اون تازگی، اون فرش بودن، و بعدش عمیق شد و نوت بنفشه قشنگ خودش رو نشون دادش. برای محفل‌های دوستانه، حتی برای مجالس خاص و شبتون هم عطر فوق‌العاده مناسبی هستش. اگه دنبال یه نسخه جدید و جذاب هستید از عطر لانکوم لاویبل، این نسخه رو میتونم بهتون پیشنهاد بکنم. فوق‌العاده نسخه دوست داشتنی و جدید و جالبی هستش. اگه خواستین بلاند بای هم بکنید، امیدوارم که تونسته باشم یه کوچولو کمکتون کرده باشم که این عطر رو بهتر بشناسید. خیلی ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه من بودین. شاد و خوشبو باشین. خدا نگهدار.
Happiness starts with you. La vie est belle, l'élixir, the new fragrance, Lancôme.